हाय हुसैन जान ज़वार हुसैन जान, तेरे गर्द पाए ज़वार हुसैन जान, बंदा नवाशी ऐ आज़ादार हुसैन जान, तेरे गर्द ये रोज़های بیقراری عاشقان است. روزهای بیقراری عاشقان حسین برای رسیدن به حسین و کربلای حسین. چون بیبی زینب سلام الله علیها طرف کربلا روانه شده و دل از اونا بیقرار است. بیقراری بیبی زینب تمام عاشقان را بیقرار کرده. این عشق ریزه و کلان و پیر و جوان نداره. این بیقراری زن و مرد نمیشناسه. این عشق هر آزاده را بیقرار کرده، از هر رنگ، هر نسل و هر زبان، از هر قوم، هر قبیله و هر شهر. ما حالی شهر کویته هم حسینی هستیم، زینبییم. در این مسیر همگام و همرزم بیبی زینب شده، هر سال مشارکت کردیم و مونیم. در این راه مشکلاتی در راه از ماست، در این راه مشاهدت هایی را دادیم، ولی هیچگاه اینا باعث نشده که دست از موزی امام حسین علیه السلام و زیارت کربلا جدا شدن. چرکی شهید شدو به معنای شکست خوردنی است. شکست خوردنی است که آدم راه ریله بده و ما هیچ وقتی راه ریله نمیدیم. این درس ما از کربلا گرفته، از بیبی زینب سلام الله علیها گرفته. در ظاهر خو یزید برد، امام حسین شهید کرد و بدترین مظالم را کرد، لیکن امروز نه روز ما توق منی در زیرای 40 ما توق منی. شکست واقعی نصیب است که شد و برد واقعی برای اسکی بود. این برای از ما درس است و برای هر از ملت، هر از قوم درس است که اگر شکار ظلم شدیم راه ریله نکن. برد واقعی بازونا است که حسین است. هر قدر که در 20 ماه سفر نزدیکتر شده رهی هستیم، دلهای عاشقان امام حسین علیه السلام بیقرارتر شده رهی است و میخواهد که در یک مجمع جهانی در پیاده روی 40 امام حسین علیه السلام شرکت کنه و عشق را خالصانه طور پر برای امام حسین علیه السلام نشان بده. جمعیتی که هر روز جهانی شده رهی است و از هر قوم و از هر زبان میخواهد که برای امام حسین علیه السلام خدمات را انجام بده. و یکی از موکبایی که میخواهد از این مناسبت خدمات را انجام بده، موکب علمدار کربلا در پول نمبر 1224 از اهالی کویته و از دوستان کویته است. و در این موکب ما فقط خدماتی که دیگر موکب ها میده در او محدود نیستیم، بلکه علاوه بر این در این موکب ها علماء کرام هم هستند. علما سوالاتی که مردم داره از اعتقادی، فقهی، مسائل خانوادگی، هر نمونه سوالاتی هم که داره انشاءالله علماء کرام در خدمت مؤمنین هسته. از شما مؤمنین گزارش مونم که وقتی که شما در این موکب رسیدین حتما در این شرکت کنین و همچنین دوستانی که در راه کربلا مایا به اونام خبر بدین که انشاءالله این موکبی را که جوانان کویته و علماء کویته برگزار مونه نزد موکب باین. در این پروتست جهانی ما نمایندگی مظلوم کویته و شهدای کویته که هیچ جای درباره از اونا بیان نشده، ما نمایندگی حضور در این موکب مونی انشاءالله درباره شهدای کویته، درباره مردم کویته که چطور قد از این ظلم و ستم که است در این راه ماندن و انشاءالله منتظرین ظهور امام زمان علیه السلام هستند و انشاءالله در این راه ما خدمت مونی و دنیا مردم جهان را که است درباره مردم مظلوم از خود بیان مونی. خدمت زائرین باعث فخر و افتخار است. من روایات بسیار زیاد سوال درباره خدمت زائرین ابا عبدالله الحسین بیان شده اور مو من از این موکب انشاءالله خدمتگزار زائرین ابا عبدالله الحسین است اور نمیتر مو از تمام جوانان و آزادارا و از انجمنها که در این راه و در این کاروان و در این قافله شریک شدن دعوت منی که باید منی از این هیئت که از جوانان و از علمای کویته است و اونا برگزار کردن باید عزاداری کنن و جناب زهرا سلام الله علیها و جناب زینب سلام الله علیها را پرسا بدن. اور نمیتر در این قافله هر عزیزی که میخواه خدمت زائرین ابا عبدالله الحسین را کنه و در خدمت از اونا است. و السلام علیکم و رحمت الله.